روزتون خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این کلاه فرانسوی رو داشته باشیم که کش بافتش به حالت دولا هستش. بافت این رو هم یاد میگیرید و اینکه شما میتونید حتی این بافت رو با کاموای موهردار مثل ناکو پاریس هم ببافید. فوق‌العاده شکیل و زیبا میشه. اما قبل از اینکه این آموزش رو ببینیم حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید اگر تا الان انجام ندادید، که من کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم. پس بریم با هم بی معطلی این کلاه زیبا رو با هم ببافیم. برای بافت این کلاه من دارم از یارن آرت آدوره کانوا استفاده می کنم. شما حتی میتونید از کانواهای موهردارم استفاده کنید، مثل ناکوی پاریس، مثل آلیزه آنگورا گلد، اما من دارم از این کانوا استفاده می کنم و اینکه 100 گرم 280 متر هستش. اگر کالرش هم میخواین 353 هستش. به من گفته که اگر میخوام با 2 میل ببافم میتونم بین 4 تا 6 ببافم، اما من با 3 و 3.5 میبافم. 3 برای کش بافت، ببینید با میل شماره 3 برای کش بافت، و بعد که میخوام ساده بافی رو شروع کنم نیم نمره میرم بالا با 3.5 کار رو انجام میدم. برای اینکه بدونم چند تا دونه باید برای این کلاه سر بندازم، 20 تا دونه من الان سر انداختم، یه مقداری به ارتفاع بهش بافتم و اینکه بعد متر رو میذارم. ببینید این چون کش میاد میبینید تا 12 میره، ولی نرمش همون 10 سانت هستش. 10 سانته. پس من میام باز یک تناسب ساده میبندم. میگم توی 20 دونه به من 10 سانت داده. دور سر من 55، من 53 در نظر میگیرم. پس باید چند تا دونه سر بندازم؟ اینجا مجهوله. پس میگم 20 ضرب در 53 تقسیم بر 10 سانت. این صفر پایین صفر میره، میشه 106 سانت. 106 دونه. حالا این 106 دونه رو شما باید جوری بگیرید که هم بر 2 بخش پذیر باشه هم بر 10. این 106 دونه رو پس من 6 تا ازش کم میکنم، میشه 100 تا دونه. این 100 تا دونه هم بر 2 بخش پذیره هم بر 10. حالا حین بافت بهتون توضیح میدم که برای چی گفتم بر 10 و برای چی گفتم بر 2 بخش پذیر باشه. و اینکه چون میخوایم به صورت گرد بافی این کار رو انجام بدیم، من 100 رو به اضافه 1 دونه میکنم، یعنی 101 دونه من باید سر بندازم که این 1 دونه کور میشه. پس من 101 دونه اومدم با میل 40 سانت داشتم، این میل 40 سانت رو با این میل کوتاه 101 دونه سر میندازم و بعد برمیگردم ادامه کار رو با هم ببینیم. سر انداختنم که یه سر انداختن معمولیه، یه مقدار نخ رو به اندازه اون 100 تا دونه‌ای که میخوام سر بندازم میذارم کنار، یه گره میزنم. حالا این نخیه که مال این کانوا هستش و این نخیه که اضافه گذاشتم. میام به این شکل شروع میکنم به سر انداختن. 2 3 یه سر انداختن ساده است. 4 5 6 7 تا 101. خب ببینید من 101 دونم رو انداختم و قشنگ این قسمت رو مرتب نگه داشتم و حالا میام از سمت چپ اون 1 دونه‌ای که اضافه کرده بودم رو میگیرم، به این شکل میارم روی سمت راست و بعد به این شکل از دونه عبورش میدم و کمش میکنم و به این شکل نخم رو میکشم، دوباره میارم سر میل و باید این قسمت رو ببافم. اول از همه مارکر رو میذارم که شروع کارم مشخص باشه و شروع میکنم به بافت دونه زیر و رو. 1 دونه به زیر میبافم، این نخ رو میکشم کامل و 1 دونه به رو، دوباره 1 دونه به زیر کش بافت معمولی و 1 دونه به رو.
دوباره یک دونه به زیر و یک دونه به رو. به این ترتیب میبافم. رج دومم باز بهتون نشون میدم و بعد همین یه رج زیر یه دونه به زیر یه دونه به رو بافته میشه. خب ببینید من تا انتها بافتم، رسیدم به این مارکر رو بر میدارم، دوباره بافت یه دونه زیر یه دونه رو انجام میدم. ببینید زیر به این شکل بافته میشه، رو به این حالت در گرد بافی. پس زیر این دونه رو میگیرم میبافم که دونم پیچ نخوره و دونه رو به جای اینکه این رو بگیرم اینجا رو میگیرم و میبافم. دوباره یه دور دیگه این دونه زیر رو معمولا ما به این شکل در حالت ساده بافی میبافیم، ولی اینجا این رو به این حالت میگیرم و دونه زیر رو میبافم. دونه رو میام به جای اینکه این رو بگیرم این قسمت رو میگیرم و دونه رو به رو میبافم. به این ترتیب تقریبا 4 تا 5 سانت من به این شکل فقط دونه ها رو ببینید این به زیر این به رو میبافم و بعد برمیگردم ادامه کار به این شکل. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، کش بافتم رو تقریبا 5 سانت بافتم. حالا میخوام لبه کار رو برگردونم. اومدم مارکر رو گذاشتم اینجا، این قسمت سر، که بتونم از پشت ببینید حالا به این شکل باید بگیرم لبه های کار رو، این لبه ها رو من باید بگیرم و یکی کنیم با دونه که بافتیم. ببینید الان اینجا این میشه دونه اولم، میارم سر میل و این دوتا رو باید یکی کنم به این شکل. مارکر چون کنارشه خب در میارم بیرون. حالا میرم روی بعدی. ببینید این رو الان بافتم، میام حالا روی خط بعدی به این شکل میگیرم، میارم سر میل، این دونه رو ببینید اینجاست، این رو هم میارم سر میل و به زیر یکی میکنم. دوباره میام دونه بعد به این شکل این خط رو میگیرم، میارم سر میل و دوتا یکی به زیر انجام. دوباره ببینید دقیقاً خط روبروی دونه میشه، میارم سر میل و دوباره به زیر یکی میکنم. به این ترتیب ادامه میدم تا انتها و باز برمیگردم. خب ببینید من به این شکل لبه رو بافتم، زیر به لبه زیر، رو به لبه رو و ببینید هیچ کارم کج نشد، لبه به لبه تا انتها بافتم. حالا از اینجا میخوام میلم رو یک نیم شماره بزرگتر بگیرم، با این میل ببافم، پس میلم رو جا به جا میکنم، با این میبافم. حالا اونجایی که بهتون گفته بودم مضرب 2 یعنی اینجا میام 2 تا دونه میبافم و اضافه میکنم. پس میام دونه اول رو میبافم، دونه دوم رو هم میبافم و یکم بکشم و از اینجا لبه دونه زیر رو میگیرم و به زیر میبافم. دوباره 2 تا دونه به زیر، به این شکل و این دونه رو به این حالت میگیرم و
به زیر میبافم. به این شکل دونه اضافه میکنم. دوباره 1 2 میام این لبه رو به این شکل میگیرم و دونه به زیر رو میبافم. دوباره 1 2 این دونه رو میگیرم و به زیر میبافم. به این ترتیب ادامه میدم. خب من تا انتها اضافه کردن رو ادامه دادم. انتهای کار هم بعد از اینکه دوتا رو بافتم یه دونه اضافه کردم. مارکر رو گذاشتم، سیمم بلنده، سیمم رو کشیدم و حالا میام فقط شروع میکنم به ساده بافی. در هر رج دونه های زیر رو فقط میبافم. پس کل دونه ها به زیر بافته میشه. در واقع ساده بافی در گرد بافی یعنی فقط کل دونه ها رج تموم بشه، دوباره برگردم، دوباره به زیر، دوباره برگردم، دوباره به زیر. 16 سانت، تقریبا 16-17 سانت من به همین شکل ادامه میدم. پس میبافم، برمیگردم. خب ببینید دوستان، من ساده بافیم رو انجام دادم. 16 سانت من ساده بافیم رو انجام دادم. ببینید 16 سانت. حالا از اینجا به بعد از بافت 16 با این کش بافتی که ما دولا کردیم میایم تقسیم بندی میکنیم. اینجایی که من بهتون گفتم مضربی از 10 برای اینجاست. مارکر رو من هر 10 تا دونه اومدم مارکر گذاشتم. ببینید هر 10 تا دونه چون اینجا ما دیگه میخوایم کم کنیم. این مارکر آخری رو بذارم سرش که اینجایی که این 10 تا دونه است. 2 4 6 8 10 تا. حالا از اینجا به بعد میایم 10 تایی که داریم 8 تای اول رو به زیر میبافم. پس 1 2 3 4 5 6 7 و 8. این دوتا رو میام به این شکل دوتا یکی میکنم به این حالت. دوباره مارکر رو بر میدارم میرم 10 تای بعدی. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. دوباره دوتای آخر دوتا یکی میشه. مارکر رو بر میدارم دوباره. این یه دورم بهتون نشون میدم. 2 3 4 5 6 7 و 8. میام به این شکل دوتا یکی میکنم. به این حالت تا انتهای رج میبافم. خب ببینید من حتی این قسمت انتهای کار هم دوتا یکی کردم. حالا رج بعد فقط ساده بافی میکنیم. پس ما یک رج کم کردن داریم، یک رج فقط ساده بافی. یعنی دونه ها رو من به همون شکلی که میبینم میبافم بدون هیچ گونه کم و زیادی. پس به این شکل دونه هام رو میبافم. مارکر رو بر میدارم دوباره. 1 2 3 4 5 6 7 8. الان ما 9 تا دونه داریم چون یه دونه کم شد. مارکر رو دوباره میذارم. الان مارکر افتاد. مارکر رو میذارم دوباره میبافم. پس یک رج ما کم کردن داریم، یک رج ساده بافی. وقتی میگم ساده بافی یعنی فقط دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. خب من به انتهای کار رسیدم. ساده بافیم رو انجام دادم. حالا میخوام دوباره کم بکنم. این بار میام 4 تا میبافم. 4 تا دونه به زیر. 1 2 3 و 4. حالا این دوتا رو با هم یکی میکنم. 3 تا دونه برام میمونه میبافم. دوباره مارکر رو بر میدارم.
1 2 3 و 4. میام 2 تا یکیم رو به این شکل انجام میدم و حالا 3 تا دونه به زیر میبافم. دوباره مارکر رو برمیدارم، یه بار دیگه انجام میدم. 1 2 3 و 4 و حالا 2 تا یکی. 1 2 و 3 و مارکر رو میذارم تا انتها به همین شکل ادامه میدم. و بعد از اینکه این بافت رو انجام دادم یک رج ساده بافی میکنم. پس ساده بافیم رو انجام میدم، برمیگردم. خب در این رج من ساده بافیم رو پس انجام دادم. حالا الان 1 2 3 4 5 6 7 8 دونه روی میل دارم. دوباره میام این بار 6 تا دونه به زیر میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 و 2 تای آخر رو به این شکل یکی میکنم. مارکر رو برمیدارم. دوباره 1 2 3 4 5 6 و دوباره 2 تا یکی. مارکر رو برمیدارم. دوباره 1 2 3 4 5 6 و دوباره 2 تا یکی. پس به این ترتیب 2 تا یکیم رو انجام میدم. یک رج هم کامل ساده بافی میکنم و دوباره برمیگردم. خب من ساده بافی رو هم انجام دادم. میرسیم دوباره به کم کردن. این بار ببینید 1 2 3 4 5 6 7 دونه روی میل دارم، اگر درست کار رو انجام داده باشید. میام 3 تای اول رو میبافم. 1 2 و 3. حالا این 2 تا رو با هم یکی میکنم. حالا 2 تا دونه به زیر میبافم. دوباره مارکر رو برمیدارم. 1 2 3 تا دونه به زیر و 2 تا یکی و دوباره 1 و 2. دوباره مارکر رو برمیدارم. 3 تا دونه به زیر، 2 تا یکی و 2 تا دونه به زیر تا انتها به همین شکل ادامه میدم. خب من ساده بافیم رو هم انجام دادم. دوباره رسیدم به سر رج. میام این بار 4 تا دونه رو میبافم. 1 2 3 و 4 و این 2 تا رو با هم یکی میکنم. 2 تا یکی آخر. دوباره مارکر رو برمیدارم. 1 2 3 و 4 و 2 تا یکی. دوباره مارکر رو برمیدارم. 1 2 3 4 و 2 تا یکی. به همین ترتیب ادامه میدم. یه رج هم ساده بافی میکنم و برمیگردم. خب من ساده بافیم رو هم انجام دادم. حالا 5 تا دونه روی میل دارم. میام به این شکل عمل میکنم. 1 2 تا دونه به زیر میبافم و حالا این 2 تا رو یکی میکنم. دوباره یه دونه به زیر میبافم. مارکر رو بر میدارم. دوباره 2 تا دونه به زیر میبافم و 2 تا یکی و 1 دونه به زیر. داره دونه هم کمتر میشه و کم کم باید بیارمش روی 5 میل. دوباره 2 تا دونه به زیر و به این شکل 2 تا یکی و 1 دونه به زیر. دوباره 1 2 2 تا یکی و 1 دونه به زیر تا انتها به همین شکل میبافم. خب بافتم رو انجام دادم. ببینید به این حالت. میام حالا
ساده بافیمم کردم. اینجا الان 1 2 3 4 تاست. پس میام 2 تا دونه به زیر میبافم و 2 تای بعد رو به این شکل 2 تا یکی میکنم. دوباره 2 تا دونه به زیر و 2 تای بعدی رو 2 تا یکی. دوباره 2 تا به زیر، 2 تای بعد 2 تا یکی. به همین ترتیب ادامه میدم. ساده بافیمم انجام میدم، برمیگردم. خب من ساده بافیم رو هم انجام دادم. حالا باید 3 تا دونه روی میل دارم، پس دونه اول رو میبافم و 2 تا دونه بعد رو به زیر یکی میکنم. دوباره مارکر رو بر میدارم، 1 دونه به زیر و 2 تا یکی. دوباره مارکر رو بر میدارم، 1 دونه به زیر و 2 تا یکی. به همین ترتیب انجام میدم و ساده بافیم رو هم میکنم. فکر میکنم از رج بعد بیارمش روی 5 میل. خب من وارد 5 میل کردم. ابتدای کار رو این پایین یه مارکر گذاشتم روی دونم که ابتدای کار رو گم نکنم. حالا از اینجا به بعد شروع میکنم به 2 تا یکی کردن به این شکل. با میل 5م شروع میکنم به 2 تا یکی کردن. به این شکل میگیرم و 2 تا یکی رو انجام میدم. دوباره میرم 2 تا یکی. ساده بافیمم البته انجام دادم. 2 تا یکی. دوباره میام روی میل بعد. دوباره 2 تا یکی. پشت سر هم 2 تا یکیم رو انجام میدم. پس انجام میدم، برمیگردم، یه دور ساده بافی میکنم، دوباره برمیگردم. خب من ساده بافیم رو انجام دادم. دوباره شروع میکنم به بافت 2 تا یکی کردن. پس دوباره این رج 2 تا یکیم رو انجام میدم. فقط 1 دونه آخر باقی میمونه، یعنی 1 دونه به زیر فقط باید ببافیم در این رج. پس دونه دونه من به این حالت 2 تا یکیم رو انجام میدم. دوباره میام این قسمت. هیچ نخی نذارید دور میلتون بمونه. دوباره شروع میکنم به 2 تا یکی. ببینید الان این 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی و 1 دونه باقی موند. دوباره این رج رو ساده بافی میکنم. این قسمت یعنی ابتدای کار. ساده بافیم رو انجام میدم. خب من ساده بافیم رو انجام دادم. حالا دوباره میام این قسمت 2 تا یکی 2 تا یکیم رو انجام میدم. دوباره به این شکل میگیرم و به این حالت درش میارم بیرون. این میشه 1 دونه. بعدی میشه 2 تا. اینو میارم بیرون. حالا 2 تا یکی این سمت رو انجام میدم. حواستون باشه میلتون پیچ نخوره. و این هم که دونه آخر. الان ما 4 تا دونه روی میل داریم. میخوایم یک حالت تنابی اینجا ایجاد بکنیم. 4 رج به این شکل میبافم. میام
همین با 5 میلم میام سر میل، از اینجا شروع میکنم به بافت. 1 2 3 و 4. این یه رج. دوباره میام سر میل به این شکل. رج 3 دوباره میام دونه اول و دوم و سوم رو به همین شکل میبافم. رج 4 هم دوباره به همین ترتیب این 4 تا دونه رو میبافم. حالا میارم سر میل دونه ها رو و شروع میکنم به کور کردنش. میام اینجا به این شکل میگیرم. این میشه دونه اول، این میشه دونه دوم، از روش رد میکنم. این میشه دونه سوم، دوباره از روش رد میکنم. این میشه دونه چهارم، از روش رد میکنم و حالا نخم رو کات میکنم و میارم این داخل و چند دور اون داخل گره میزنم و کار من تموم میشه.